روح مقتول امروز به پیدا شدن جسد خودش کمک کرد. گاهی اوقات خیانت لباسیه که به تن بیگناه دوخته میشه، اونم توی دنیایی که حقیقت بین خاک و بتون پنهان شده. صدای مقتول امروز فقط توی خواب شنیده شد. هیچ چیز از هیچ کس بعید نیست و معمولاً از اطرافیانتون چیزهایی میبینید یا میشنوید که انتظارش رو ندارید و امروز قراره یک روایت تلخ بشنوید از دل یک روستای کوچیک توی جنوب ایران. این روایت زنیه که یهویی ناپدید میشه و هیچ کس ازش خبر نداشته تا اینکه بعد از 1 ماه جسدش جایی پیدا میشه که حتی به عقل جن هم نمیرسیده. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید تا آخر این ویدیو کنارم باشید. بریم به هرمزگان سال 1380. داریوش احمدی تبعه افغانستان و مشغول شغل بنایی بود که تقریباً بیش از 20 سال قبل از افغانستان به ایران میاد و به روستای جعفرآباد که یکی از روستاهای استان هرمزگانه نقل مکان میکنه. داریوش میره جعفرآباد و اونجا محبوبه 13 ساله رو میبینه و یه دل نه 100 دل عاشقش میشه و تصمیم میگیره باهاش ازدواج کنه. خانواده این دختر اوایل ناراضی بودن چون هم محبوبه سنش کم بود، هم داریوش تبعه افغانستان بود. اما در نهایت مادر محبوبه راضی میشه و این دختر رو به عقد داریوش در میاره. ولی خب اگر بخوایم کلی راجع به ازدواج این 2 نفر بگیم، محبوبه و داریوش هیچ وقت زندگی خوشحالی رو کنار هم تجربه نکردن و همش در حال قهر و آشتی بودن. داریوش یه مرد بد اخلاق و به اصطلاح غیرتی بود و از همون اول زندگی مشترکشون سرش درد میکرد برای دعوا به بهانه‌های مختلف، مخصوصاً به بهانه بدبینی به زنش. وقتی برای اولین بار با این پرونده مواجه شدم یه چیزی برام خیلی عجیب بود. اسم قاتل داریوشه. با خودم گفتم توی افغانستان مگه افغانها اسم بچهشون رو داریوش میذارن؟ شاید ذهن شما هم درگیر شده باشه، اما با یکم تحقیق به این نتیجه رسیدم که بله، توی افغانستان بین فارسی زبانها مثل تاجیک ها و هزاره ها استفاده کردن از اسمهای باستانی ایرانی خیلی رایج نیست. اما پیش میاد که خیلی از خانواده های تحصیل کرده یا خانواده هایی که علاقه دارن به تاریخ باستانی ایران از اسمهای شخصیت های ایرانی برای بچه هاشون استفاده میکنن. اما انتخاب کردن یک اسم نیک برای بچه نمیتونه نشون دهنده سرنوشت خوبی هم برای اون آدم باشه. گاهی آدم ها برای بچه هاشون نامی بزرگ انتخاب میکنن، اما به مرور زمان در آینده مشخص میشه که پشت این نام مقدس یک روح تاریک نفس میکشیده و در نهایت چیزی که از انسانها باقی میمونه اسمشون نیست بلکه اعمالشونه. اونا در طی این سالها صاحب 5 فرزند میشن، اما هیچ کدوم از این فرزندها باعث نمیشن تا روابط زناشوییشون بهتر شه. چشمای محبوبه همیشه پر از اشک بود و بچه ها جز دعوای پدر مادرشون و سر و صداهاشون چیز دیگه‌ای توی خونه بین این 2 نفر نمیدیدن و فضای خونه فوق‌العاده سمی بود. با وجود 5 تا بچه کاملا طبیعیه که زندگیشون درگیر حاشیه و داستان باشه و محبوبه کل زمان و وقتش برای این بچه ها صرف می شد. اما داریوش به قدری سرش خلوت بود که مدام به زنش شک می کرد که حتما داره با مردای دیگه بهش خیانت میکنه و مدام با تهدید زندگیشون رو تلخ می کرد. مدام به محبوبه تهمت می زد که با مردهای دیگه در ارتباطه و بهش انگ خیانت کردن می چسبوند، در صورتی که تمام اهالی اون روستا می گفتن که محبوبه زن فوق‌العاده پاک و معصومیه و یکی از نجیب ترین دخترهای این روستاست و تا حالا هیچ خطایی نکرده. این در حالی بود که خود داریوش به خاطر روابط نامشروع 1 بار دستگیر شده بود و حتی همسرش محبوبه چندین بار مچش رو گرفته بود. ولی مثل خیلی از زنهای دیگه به خاطر حفظ زندگیش و بچه‌هاش این زندگی رو تحمل کرده بود و ادامه داده بود و مشخص نیست که این مرد چند بار دیگه خیانت کرده و محبوبه روحش هم با خبر نشده. حتی 1 بار به افغانستان اخراج میشه و محبوبه تلاش میکنه
تا کارهاش رو جور کنه و دوباره اون رو به ایران برگردونه و بعد از برگشتن نقش یک مرد عاشق رو جلوی دیگران بازی میکرد، اما توی خونه یک مرد شکاک و بددل بود. حتی محبوبه مدام پیش همسایه ها درد و دل کرده بود و از رفتارهای بیمارگونه شوهرش تعریف کرده بود و گفته بود احتمالاً شوهرش افسردگی داره و تاکید داشت که مطمئنه یه روز شوهرش اونو میکشه. معمولاً مردهایی که به زن پاکدامن خودشون شک میکنن 3 دلیل بزرگ دارن. اولش ناامنی درونی و کمبود اعتماد به نفسه، یعنی خودشون از درون احساس حقارت یا ترس دارن. با خودشون فکر میکنن که لایق عشق اون زن نیستن یا همیشه میترسن که تنها بمونن. این ترس باعث میشه توی ذهنشون خیانت رو تصور کنن، حتی وقتی هیچ خیانتی وجود نداره. دومیش فرافکنی گناه خودشونه، یعنی مرد خودش خیانت کرده یا افکار خیانت آمیز داشته، بعد چون نمیتونه بار این گناه رو تحمل کنه این احساس رو به زن خودش نسبت میده. توی ذهن خودش مقصر رو جابجا میکنه تا بتونه از اون عذاب وجدانی که درگیرش شده رهاشه. و سومین دلیل کنترل و مالکیت بیمارگونه است، یعنی مردها حس میکنن زن باید کاملا مال اونها باشه، مثل یک وسیله. وقتی کوچکترین نشونه ای از آزادی یا استقلال در زن میبینن نمیتونن تحمل کنن، حسادتشون کم کم تبدیل میشه به جنون و آخرش به خشونت یا حتی قتل ختم میشه. آدمایی که به کسی که دوستشون داره شک میکنن در واقع نه دنبال حقیقتن نه دنبال عشق، فقط دنبال یک دشمن میگردن، چون توانایی روبرو شدن با دشمن اصلی رو ندارن. اون دشمن درون خودشونه. 18 اردیبهشت سال 1400 طبق گفته های برادر محبوبه 19 ماه رمضون داریوش مثل همیشه دنبال یک بهونه بوده که بتونه با محبوبه دعوا کنه و موفق میشه و یک دعوای بزرگ راه میندازه. بحثشون به قدری شدید بوده که بچه‌های کوچیکشون حسابی از دعوای مادر و پدرشون ترسیده بودن. بزرگترین بچهشون دخترشون بود که 18 سالش بود. خلاصه داریوش که داشت داد و هوار میکرد وقتی میبینه که بچه‌ها دارن گریه میکنن و ترسیدن سر اونا هم داد میزنه و بعد میفرستتشون خونه مادر بزرگشون. مادر محبوبه همسایه‌شون هم بوده. بچه‌ها هم از خدا خواسته از دعوای توی خونه پناه میبرن به خونه مادر بزرگشون، اما روز بعد که به خونه برمیگردن خبری از مادرشون نیست. بچه‌ها که محبوبه رو پیدا نمی‌کردن میرن سراغ پدرشون و داریوش که مثل همیشه عصبی بوده سرشون فریاد میزنه و بهشون میگه دیشب که با هم دعوامون شد مادرتون خونه و زندگی رو ول کرد و رفت. داریوش میگفت فکر میکرده بعد از دعوا محبوب خونه رو رها کرده و رفته خونه مادرش که توی همسایگیشونه و خیالش راحت بوده چون میدونسته اونجاست و برای همین تا این لحظه پیگیرش نشده. چند ساعتی از گم شدن محبوبه میگذشت که محبوبه شروع میکنه به فرستادن یه سری پیام‌های عجیب و غریب به بچه‌هاش و اقوامش. وقتی مردم روستا از داریوش پرسیدن محبوبه کجاست و چه اتفاقی اون شب براش افتاده، داریوش بهشون میگه زنم با یک مرد غریبه رابطه نامشروع داشته و الان با اون فرار کرده. اتفاقا فعالیت‌های محبوبه توی فضای مجازیش کم و بیش همین رو هم نشون میداد و انگار محبوبه واقعا فرار کرده بود و حتی میخواست از ایران بره. مثلا مدام توی واتساپ استوری میذاش که دارم میرم تهران، دارم میرم ترکیه. یه بار دیگه هم نوشته بود کرونا انگلیسی گرفتم، توی بیمارستانم، نمیتونم از مرز رد شم ولی اگر خوب بشم میرم ترکیه. حالا این وسط خانواده ساده دلش همه این پیام ها و استوری ها رو باور کرده بودن و فکر میکردن خود محبوبه اونها رو گذاشته و کلی به خاطر اینکه دخترشون با یک مرد غریبه فرار کرده احساس شرم و سرشکستگی میکردن و جرأت نمیکردن جلوی مردم روستا سر بلند کنن. البته ناگفته نمونه که این وسط افرادی هم بودن که این داستان‌ها و این استوری ها رو
باور نمی‌کردند و مطمئن بودند که جریان چیز دیگه‌ایه. حتی بعضی از مردم ادعا می‌کردند که محبوبه به خوابشون اومده و اولین نفر زندایی خود محبوبه بود. اون میگفت محبوبه رو توی شرایطی دیده که بهش گفته زندایی من هیچ جا نرفتم، توی خونم چادر سرم نیست، دور گردنمه، به دایی بگو نجاتم بده، پشتم حرف زیاده، من هیچ خطایی نکردم. غافل از اینکه ماجرا کاملاً برخلاف چیزی بود که داریوش برای همه تعریف کرده بود و این خواب یک خواب معمولی نبود. محبوبه مدتها پیش فوت کرده بود و جسدش جایی پنهان شده بود که هیچکس فکرش رو هم نمی کرد. چند روز بعد از این ماجراها و گم شدن محبوبه، داریوش یه دفعه با موتور میخوره زمین. بله، میره بیمارستان، دستش هم آسیب میبینه. یه چند روزی توی بیمارستان میمونه و بعد که مرخص میشه یهویی میاد به همه میگه که میخوام برم دنبال محبوبه، شاید تهران باشه، باید پیداش کنم. خانواده محبوبه اول شک نمی کنن و بهش حق میدن و میگن این پدر 5 تا بچه است و طبیعیه که به خاطر حفظ زندگیش بره دنبال مادر بچه هاش بگرده. ولی این وسط یه بی‌دقتی ساده کل سناریویی که داریوش برای همه چیده بود رو خراب میکنه و دستش رو میشه. جریان از این قرار بود که وحید 27 ساله برادر محبوبه کاملا در جریان بود که خواهرش بدون خداحافظی خونه رو ترک کرده و رفته، اما اینکه کجا رفته و با کی رفته چیزی بود که نسبت بهش شک داشت. چون خواهرش رو میشناخت، میدونست برای یه خرید هم تنهایی نمیره تا شهر یا روستاهای اطراف، چه برسه با یه مرد غریبه فرار کنه و از ایران بره. میاد روستا و از داریوش و اهالی روستا پرس‌وجو میکنه تا ببینه محبوبه واقعا چه بلایی سرش اومده، چون 2 شب پیش پشت سر هم خواب خواهرش رو میبینه که توی خواب مدام بهش میگفته داریوش دروغ میگن، من اینجام، جایی نرفتم. شب دوم هم باز تکرار میشه و وحید خواب خواهرش رو میبینه که بهش میگه وحید من جایی نرفتم، توی خونم، اینا دارن بهت دروغ میگن. و اینجا همون جایی بود که داریوش خودش رو لو میده. داریوش به وحید گفته بود که محبوبه تمام طلاهاش و گوشیش رو فروخته تا بتونه باهاش هزینه سفرش رو تأمین کنه و بعد هم فرار کرده. وحید هم به این حرفها شک میکنه و ازش میپرسه اگه گوشیش رو فروخته پس این استوری و پیام ها از کجا داره میاد؟ داریوش هم که اصلا انتظار همچین موقعیتی یا نداشت، میمونه چی بگه، دست پاچه میشه و یه داستان عجیب و غریب تحویل وحید میده. داریوش به وحید میگه که محبوبه رفته بوده مسافرت طبق استوری های واتساپش، اما کرونا گرفته و بعد از اون فوت کرد و به خاطر اینکه پول آمبولانس برای انتقال جسد محبوبه به روستا رو نداشته همونجا دفنش کرده. ولی وحید اصلا این حرفها تو کتش نمیرفته و متوجه میشه یه جای کار میلنگه و برای همین میره سراغ یکی از برادرهای دیگش. میشینن دور هم با هم صحبت میکنن و تیکه های پازل رو کنار هم میچینن. وحید به برادرهاش میگه که داریوش یک سوتی بزرگ داده و به نظر میاد که محبوبه همچنان توی خونه باشه و هیچ جا نرفته، چون در جریانید که مادر محبوبه همسایه‌شون بوده. حتی اون و همسایه های دیگه هم رفت آمدی از در خونه محبوبه ندیدن. همین میشه که برادرای محبوبه میرن سراغ پلیس و گم شدن محبوبه رو گزارش میدن. وحید به پلیس میگه که امیدی به زنده بودن محبوبه نداره، اما دقیق نمیدونه چه بلایی سر خواهرش اومده. پلیسا توی اولین قدم برای پیدا کردن سرنخ میان خونه رو بگردن که همونجا متوجه یک چیز عجیب توی یکی از کمدهای دیواری خونه میشن. داریوش اون موقع در حال ساختن چند تا اتاق توی حیاط اصلی خونه بود و وقتی پلیس وارد خونه میشه با یک ساختمون نیمه کاره مواجه میشن
و کلی کیسه گچ و سیمان که وسط حیاط رها شدن. پلیس بعد از دیدن اون ساختمون نیمه کاره داریوش رو مجبور میکنه تا فضای کف اون ساختمون رو بکنه، چون احتمال میدادن جسد محبوبه کف اون خونه پنهان شده باشه. اما بعد از کندن کف سالن اون خونه متوجه میشن هیچ چیزی اونجا نیست. بعد از اینکه توی خونه ردی از محبوبه پیدا نکردن و نتونستن مدرکی علیه داریوش پیدا کنن، خیلی راحت داریوش رو رها کردن و بیخیالش شدن. داریوش بعد از اینکه آزاد میشه با برادرهای محبوبه حسابی چپ میفته و باهاشون دعوا میکنه که چرا اونها بهش اتهام قاتل بودن زدن و اون رو دلیل رفتن محبوبه میدونن. اما با این اوصاف وحید بیخیال داریوش نمیشه و تصمیم میگیره کاملا مخفیانه داریوش رو زیر نظر بگیره تا شاید بتونه ردی از خواهرش پیدا کنه. همون شب وحید داریوش رو زیر نظر میگیره و متوجه میشه داریوش خیلی یواشکی وارد اون ساختمون نیمه کاره‌ای که توی حیاط ساخته بود میشه و وقتی از اونجا خارج میشه قفل در اصلی رو عوض میکنه. همین موضوع شک وحید رو چند برابر میکنه و تصمیم میگیره روز بعدش به اون اتاقک سر بزنه. روز بعدش داریوش از خونه بیرون میزنه تا بره درمانگاه. وحید هم میره سراغ دختر بزرگ داریوش و خواهرش و ازش میخواد که کلید در اصلی خونه رو بهش بده تا بره یه سر و گوش یاب بده. اما دختر بزرگ این خانواده کلید رو به داییش نمیده و بهش میگه اگر بابام بفهمه دعوام میکنه. بابام گفته کلیدو به هیچ کس نده. اما وحید بی خیال نمیشه و با دیلم میره در اصلی خونه رو باز میکنه و قفل در اون ساختمون رو هم میشکنه. بعد از اینکه وارد میشه شروع میکنه همه جای اون خونه رو به کندن، شاید بتونه یه ردی از جسد خواهرش پیدا کنه. این وسط داریوش هم به بهانه درمانگاه رفتن فرصت رو غنیمت میشمره، چون احساس خطر میکرده پا به فرار میذاره. خلاصه وحید داشت ناامید میشد، چون هر جایی از خونه رو که میکند هیچ ردی از خواهرش پیدا نمیکرد، تا اینکه چشمش میخوره به یه چیز عجیب توی کف کمد دیواری خونه. این قسمت از خونه با جاهای دیگه خونه کاملا فرق داشت و مشخص بود که یک چاله رو یه نفر به تازگی با بتون پر کرده. وحید با استفاده از دستگاه هیلتی که یک چکش یا مته برقی بزرگه شروع میکنه زمین اون قسمت رو کندن، تا اینکه درست زیر قسمت بتونی بعد از کمی کندن به چیزی میرسه. انگشتای محبوبه از زیر خاک بیرون میاد. وحید که این صحنه رو میبینه حسابی شوکه میشه و دیگه نمیتونست به کندن ادامه بده. همونجا میشینه زمین در حالی که شوکه بوده و دستاش میلرزیده. با پلیس تماس میگیره و بهشون اطلاع میده. پلیس ادامه میده و جسد رو از زیر اون همه بتون و خاک بیرون میاره. وضعیت جسد محبوبه خیلی افتضاح بوده، ولی از لباساش میشد تشخیص داد که خودشه. محبوبه با سیم برق خفه شده بود و رد سیم همچنان روی گردنش به چشم میخورد و بعد هم کف کمد دیواری دفن شده بود. از دفن شدنش حدوداً 1 ماه میگذشت و جسدش به شدت ورم کرده بود. در واقع در تمام این مدتی که داریوش تظاهر میکرد که همسرش با یک مرد غریبه فرار کرده، اون رو به قتل رسونده بود و در نبود بچه هاشون زنش رو توی خونه دفن کرده بود. اونم توی خونه‌ای که 20 سال با هم زندگی کرده بودن. شاید براتون سوال باشه که چرا در تمام این مدت تلاش میکرد از طرف محبوبه برای همه خانواده پیام بفرسته یا اون رو زنده جلوه بده. کاملا واضحه که داریوش قصد داشته زمان بخره تا سر فرصت فرار کنه یا جوری وانمود کنه که محبوبه فرار کرده تا کسی پیگیرش نشه و خودش هم بتونه قصر در بره. به خاطر همین چند روز بعد از غیب شدن محبوبه داریوش یه دفعه با موتور میخوره زمین و دستش آسیب میبینه. به نظر میاد این کارش کاملا از قصد بوده تا بتونه یه آسیب به خودش وارد کنه، توی بیمارستان بستری شه تا کسی سراغش نره و عذرش موجه باشه تا سر فرصت به فکر فرار بیفته و برای فرارش برنامه ریزی کنه. قطعا یادتونه که بهانه آورد میخواد بره تهران دنبال زنش بگرده،
اما رفت تهران، ولی به بهانه اینکه بتونه فرار کنه موفق شد بره تهران و از اونجا هم خودش رو گم و گور کرد و تا این لحظه هیچ خبری از داریوش نیست. داریوش الان تقریباً 4 ساله که فراریه و توی این مدت یک بار با افتخار با دختر بزرگ خانواده تماس گرفته و تمام جزئیات قتل مادر این دختر رو براش تعریف کرده، حتی انگیزه قتلش رو هم گفته. همچنین دختر خودش رو و 4 نفر دیگه از اهالی اون روستا و خانواده رو تهدید کرده که بر میگرده و حسابشون رو میرسه، چون اونا باعث شدن که داریوش فرار کنه و الان پلیس دنبالش باشه. و جالبه بهتون بگم که به دخترش گفته قصد داره برگرده تا بچه‌های کوچیک خانواده رو با خودش ببره، چون معتقده الان اینا کوچیکن و باورشون نمیشه که پدرشون قاتل مادرشون بوده. همچنین به دخترش گفته اون شب مطمئن بودم که از نظر فیزیکی زورم به محبوبه نمیرسه، چون محبوبه یک خانم درشت هیکل بوده، البته در مقایسه با داریوش که یک نامرد لاغرندام بوده. برای همین میره شربت درست میکنه و توی شربت قرص خواباور میریزه. به بهانه آشتی و منت کشی شربت رو به خورد محبوبه میده و میگه بخور، آرومت میکنه. محبوبه تا حدی خوابش میگیره و گیج میشه. یه جا گفته شده با سیم تلفن یا سیم برق و یه جای دیگه گفته شده با طناب دستهای محبوبه رو میبنده و اون رو خفه میکنه و بعد شبونه جسد رو میبره توی حمام و قصد داشته اونجا دفنش کنه، ولی جسد اونجا جا نمیشه و چند جای مختلف دیگه خونه رو امتحان میکنه، اما باز موفق نمیشه تا به ذهنش میرسه جسد رو کف کمد دیواری خونه جدیدی که توی حیاط داشته دفن کنه و روش بتون بریزه تا کسی شک نکنه. داریوش ادعا کرده توی این سالهایی که با محبوبه زندگی کرده محبوبه چندین و چند بار بهش خیانت کرده و دیگه صبرش تموم شده و تصمیم گرفته کار محبوبه رو تموم کنه. همچنین به دخترش گفته اون شب بعد از اینکه مادرت رو خفه کردم انداختمش توی یک قبر 1 متری کف کمد، کمی روش خاک ریختم و برای اینکه کسی شک نکنه برگشتم توی ساختمون اصلی و در ساختمون جدید رو قفل کردم و روز بعد که شماها خونه نبودید رفتم تا روی چاله رو کامل پر کنم. دیدم مادرت زنده بوده و درست خفه نشده و دست و پا زده و دستش از زیر خاک بیرون اومده. در واقع اون زنش رو زنده به گور کرده بود و محبوبه فقط از حال رفته بود و نمرده بود. با وجود اینکه 4 سال از این پرونده تاریک میگذره، متاسفانه پلیس موفق نشده که ردی از داریوش پیدا کنه، با وجود اینکه پلیس اینترپل هم دنبال این مرده و احتمال میدن شاید از کشور خارج شده باشه. نکته جالب این پرونده اینجاست که عکس این قاتل به عنوان مظنونی که متهم به قتل منتشر نشده تا مردم بتونن توی دستگیریش به پلیس کمک کنن. خیانت واقعی همیشه اون چیزی نیست که توی تخت اتفاق میفته. گاهی خیانت واقعی نادیده گرفتن پاکی طرف مقابله که با شک و تردید و تهمت اون رو له می‌کنیم. اگر جای محبوبه بودید با وجود اون همه شک و تردیدی که شریک زندگیتون بهتون داشت یا پارتنرتون، باز هم توی اون زندگی میموندید و ادامه میدادید؟ من شهداخت هستم، راوی پرونده‌های جنایی، و ممنونم که تا این لحظه کنارم موندید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و این رو بدونید که لایک کردن این ویدیو به من انرژی میده و بهتون پیشنهاد میکنم ویدیوهای قبلی کانال رو از دست ندید و مرسی.